تو این ویدیو قراره در مورد خود ویژوالیزیشن صحبت بکنیم. یه ویژوالیزیشن ساده‌ای با همدیگه داشته باشیم، بعد از توی تب مارکس دونه به دونه روی موارد کار بکنیم و ببینیم چجوری مثلا میتونیم بعد بیشتری به گزارشاتمون اضافه بکنیم و عمیق‌تر یک موضوع رو بررسی بکنیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که بچه‌ها برای مبحث ویژوالیزیشن شما از بخش شومی هم میتونید استفاده بکنید از ویژوال های مختلف. حالا ما سر اون موارد نمیریم چون قراره بهتون یاد بدیم که و توضیح بدیم که هر کدوم از این ویژوال ها به چه دردی میخوره و کجا میتونید ازش استفاده کنید. فعلا یه چیز خیلی ساده ای رو با همدیگه میبینیم، ببینیم چجوری میتونیم یه ویژوالیزیشن ساده رو توی تابلو ایجاد بکنیم و یه مقدار عمیق ترش بکنیم، یعنی بعدهای بیشتری بدیم و بتونیم اونو حالت یه مقداری اون ویژوالیزیشن رو کاستومایز ترش کنیم. بریم با هم دیگه موضوع تو تابلو ببینیم. برای بخش اول من میخوام بیام در مورد کتگوری ها میزان فروش و سودم رو ببینم. سوالی که اینجا وجود داره، آیا ما میتونیم از 2 تا 3 تا دایمنشن یا میجر توی کالم یا روز استفاده بکنیم؟ بله، مشکلی نداره. برای بخش اول من میام چیکار میکنم؟ کتگوری رو میگیرم و سیلز رو هم روی رو قرار میدم. خب یک مبحث ویژوالیزیشن بار چارت ساده به من داره نمایش میده. خب ما میخوایم اینو یک مقدار عمیق‌تری، بعدهای بیشتری بهش بدیم و تحلیل عمیق‌تری داشته باشیم. یه بار چارت ساده و بریم ادامه کار. خب تو بخش دوم من میام اینو حالت اینتایر ویوش میکنم و میام چیکار میکنم؟ یک سیلز که داریم یک پرافیت رو هم بهش اضافه میکنم. خب همون جور که دارید میبینید توی آیتم های مختلف سیلز و پرافیت رو داره به من نمایش میده. حالا اگر من بخوام کتگوری رو اضافه کنم چی؟ نگاه کنید، خیلی ساده. ساب کتگوری رو من بهش اضافه میکنم، توی بوت‌های مختلف کتگوری رو میندازم بیرون. اما یه جایی شما نیاز دارید که خود ویژوالیزیشن این قابلیت رو داشته باشه که دریل داون بکنه، یعنی وارد ریز جزئیات بشه. خب خیلی ساده 2 تا کار ما میتونیم انجام بدیم. یک، اینکه من خود پرافیت رو که انداختیم که هیچی، کتگوری رو بیام اول قرار بدم. خب ببین الان اینجا به صورت کلی هم فرنیچر، آفیس ساپلایز و تکنولوژی با زیر مجموعه‌شو داریم، ولی خب این یه بخششه. من نیازم چیه؟ نیازم اینه که با زدن یه دکمه کاربر بتونه عمیق بشه یا یه قابلیتی به من بده که بتونه کاربر عمیق بشه. خب برای این کار من اول این 2 تا کتگوری ساب کتگوری رو خارج میکنم. برای این کار روی کتگوری میام یک کلیک راست میکنم، create hierarchy رو میزنم، یه هایرارکی ایجاد میکنم به اسم کتگوری، درسته؟ یا نیو کتگوری. حالا هر اسمی بچه شما میخواید بذارید میتونید بذارید، مشکلی نداره. من نیو کتگوری رو میذارم، اوکی میکنم. خب میریم سر کتگوری. اینجا میتونیم کلیک راست بکنیم هایرارکی add to hierarchy یا نه درگش کنیم بیاریم و بندازیم توی هایرارکی. البته ممکنه که من یک آندو بزنم، ممکنه که شما بیاید اینجا add to hierarchy رو بزنید، نیو هایرارکی میاد پایین. ممکنه که بیاد کتگوری پایین ساب کتگوری قرار بگیره. وقتی من نیو کت رو که استفاده میکنم و نیو کتگوری رو استفاده میکنم، به هم نگاه کنید، وقتی میره پایین تازه میره توی کتگوری.
این درست نیست و این نباید این شکلی باشه. شما به راحتی درگ میکنید میارید پایین. نگاه کنید یه خط بهتون میده بچه‌ها. نگاه کنید وقتی سلکت درگش میکنی و جابجاش میکنی یه خط بهت میده که این خطه داره میگه این کجا قرار بگیره. من میارمش پایین. خب الان اوضاع بهتر شد. اول کتگوریه، بعدا میریم تو مبحث ساب کتگوری. یه بخش دیگه هم هست که اگر از بالا مثبت استفاده نکردی پایین روی دایمنشنت که وایسی کلیک بکنی وارد ریز جزئیات میشی. درست شد؟ و میتونی این ریز جزئیات رو کاربر ازش استفاده بکنه. میتونید دوباره برگردید به حالت اول، میتونید بزنید خود کامل هر کدومو که خواستید میتونید بزنید استفاده بکنید، نخواستید میتونید برگردید به حالت اول. خب بسیار عالی. اینم از مبحث کتگوری ها و اون مبحث دریلدان و عمق دادن به گزارشاتمون. حالا ممکنه که شما بخواید اول پرافیت رو نمایش بدید بعد سیلز رو. خیلی راحت سیلز رو میگیرید میندازید پشت پرافیت، جاشون تغییر میکنه. پس تغییر جا زیاد چیز خاصی نیست. حالا من میتونم ریژن رو هم اضافه بکنم. بعد شما ریژن ها رو روی کتگوری های مختلف خواهید داشت. میتونم توی هایرارکی اضافه کنم. بله روی هایرارکی هم قابل استفاده است و میتونید اضافهش کنید. حالا من یه لول بیام پایین تر یه ذره گزارش عمقش بیشتر میشه. هر کدوم از اینهایی که شما میبینید یه مقداری عمیق‌تر میشه که شما میتونید گزارشتون رو با عمق بیشتر ببینید. اینم از مبحث امروزمون. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.